که فلسطین مال و تجاری نیست که هر کسی از جیب خودش ببخشدش. سرزمین مسلمانان، چه فلسطین چه کشمیر، سرزمین مسلمان مال مسلمانانه، بخصوص فلسطینی که قهرمان دوم اسلام عمر ابن خطاب اونو وقف کرده بر همه مسلمانان ولی در دست اهلش باشه، بنا به اقوال فقهای اربعه و غیر اربعه. هر مسلمانی براش واجبه بر حسب امکان خودش با مالش با جانش، چه کم چه زیاد، از سرزمین مسلمانان دفاع کنه. به دلیل هر کسی حرفی میزنه با دلیلش شرعی بیاره. بخصوص مولای دین وقتی حرفی زد باید دلیل شرعی بیاره. حرف مولای دین شرع نیست، بخصوص اگر در قضیه بسیار خطرناک باشه و بخصوص در قضیه‌ای که خلاف شرع هم بگه. دلیلم در این مورد چیه؟ دلیل اهل علم در این مورد چیه؟ سنت پیامبر علیه السلام. وقتی که دشمنان، وقتی که غارتگران زمان، وقتی که رافضیان اون زمان، صهیونیستای اون زمان، مشرکان اون زمان در سال خندق بهشون حمله کردند و پیامبر خدا علیه السلام به هیچ کسی اجازه نداد که میدان مبارزه رو ترک کنه و مبارزه در فلسطین، دفاع از فلسطین و بقیه سرزمینی های مسلمانی که دیگران چفاول کرده اند، دفاع از خود دینه، دفاع از حرمت مسلمانانه، دفاع از نفس مسلمانانه، دفاع از قبله اول مسلمینه، دفاع از اموال مسلمانانه. این قول اهل علمه. و همچنین مبارزه و دفاع در سرزمینی که مورد تعدی قرار میگیره، همچون که عرض شد اگر مسلمانی بر مسلمانی حمله بکنه، بر مسلمان واجبه که از خودش دفاع بکنه. خب سرزمین های الان این همه ما ارتش اسلامی داریم، این همه دولت اسلامی داریم، واجبشون چیه؟ واجب اینا چیه؟ دفاع از فلسطین بر همه مسلمانان واجبه، لیکن همچون که اهل علم میگویند، لیکن این وجوب بر لشکرهای مسلمان، بر ارتشهای مسلمان، بر دولتهای مسلمان واجب تره، برای که این دفاع بر اونها فرض عین میشه به اتفاق فقها. و همچنین بنا به شرع انور که ارتشهای مسلمان من باب اولا شاملشون میشه، برای که اولا مسلمانن و همچنین به خاطر قراردادی که با مسلمانان میبندن وقتی خودشون داوطلب میشن میرن در ارتش، برای که وظیفه ارتش در هر کشوری و قسم رسمی هم میخورن در هر کشور مسلمانی، وظیفه ارتش دفاع از دین، دفاع از نفس، دفاع از ارز، دفاع از مال، دفاع از وطن و احکام خمسه اسلام. مثلا به قول امام غزالی رحمت الله تعالی علیه، هدف اسلام هم همینه و دفاع از بیضه اسلام یا از مرکز اسلامه. و همچنین واجب بر تک تک ارتش های مسلمان و افراد ارتش به خاطر حقوقی که میگیرن، به خاطر حقوقی که از دولت میگیرن، نه حتی اگر شرعا هم بهشون واجب نمی بود، به خاطر قراردادی که با دولت میبندن، به خاطر حقوقی میگیرن، این واجب برشون بیشتره، برکه زندگی روزمرهشون از همین راه میگذره. اگر این ارتشا کوتاهی کردن و حقوقی را که میگیرن، این حقوق برشون حرامه به اتفاق فقهای مسلمان. ولذا بر ارتشای مسلمان، بر دولتهای مسلمان واجبه
که از مسلمانان در فلسطین، در کشمیر، در هر سرزمینی که از مسلمانان غصب شده دفاع کنند، اگر نه همشون گناهکارند، همچنان که همه بقیه مسلمین هم گناهکارند. لیکن بر سربازان ارتش، بر ارتشیان، بر قدرتمندان این گناه بیشتره. و این دفاع نباید فقط از مدافعان فلسطین باشه، بلکه هر جای که مسلمانان سرزمینشون غصب شده. و اینو همه اهل دنیا هم قوانینشون همینجوری، هر کسی که سرزمینش غصب میشه بنا به قوانین زمینی هم حق داره ازش دفاع کنه، بنا به قوانین سازمان ملل متحد هم حق داره ازش دفاع بکنه. و ولذا دفاع از فلسطین فقط با مال نیست، هم با مال، هم با جان، هم با سلاح. باید اشغالگران رو ترک کرد. اشغالگران رو باید از این کسان از جایی که اشغال کردن با ترک کرد. به اتفاق فقهای مسلمان اقوال فقها رو براتون نقل کردم، هم از مذاهب، هم از حنفی، هم از مالکی، هم از حنبلی، هم از بقیه فقها. کسی که کوتاهی کنه در این مورد حکمش چیه، این انشاءالله در جلسه هفتم ذکر خواهم کرد. اگر نمیدونم امروز جلسه هفتم یا هشتم، شاید در جلسه بعدی ذکر خواهم کرد. و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.